خب چوبی که من انتخاب کردم چوب گردوه، هم تراکم کافی رو داره برای استحکام و قدرت هرستیک، همین که نقش و نگارش باحاله. فکر میکنم که با این کار خیلی کار خفنی در بیاد. کاری که میخوام بکنم اینه که این عنکبوت رو به صورت برجسته در بیارم روی هرستیک. به خاطر همین میخوام از پایین اول شروع کنم، قسمت بالای هرستیک و انتهای هرستیک رو به نسبت قسمت باریکش بتراشم. به خاطر اینکه هنوز خیلی باید برآمدگیاش بیشتر بشه و من نمیدونستم که اینقدر چوب محکمیه، واسه همین میخوام که کلا پاها رو از بین ببرم، بدن عنکبوت رو برآمده کنم و بعد دوباره پاها رو بکشم و پاها رو برآمده کنم. خب دوباره برگشتیم به مته باریک و باربردارمون که عمق عنکبوتمون رو مشخص کنیم. راستش حس میکنم که باید دوباره خرابش کنم و از اول امتحان بکنم، به خاطر اینکه نمیتونم باش ارتباط برقرار کنم. فکر میکنم اگه عنکبوت این ور هرستیک باشه خیلی بهتره، چون خیلی مستقیم تره. این ور یه خورده سر و تهش با هم میزون نیست.